کتاب کوچک تنهایی، چند داستان کوتاه از نویسندگان معاصر آمریکا. مترجم حسین مسعودی آشتیانی. قسمت دوم، مهاجرت. بخش اول. آلمانی‌ها داشتند درباره جاده صحبت می‌کردند. لنارد زمان مدرسه کلاس‌های زبان آلمانی را گذرانده بود و دست و پا شکسته متوجه می‌شد چه می‌گویند. ولی معنی برخی کلمات را نمی‌فهمید و همین موضوع دنبال کردن حرف‌ها را برایش سخت می‌کرد. روی صندلی کناریش چند پرنده چوبی از کیسه نایلونی به او زل زده بودند. کمی قهوه نوشید و به کلماتی گوش سپرد که از میان صحبت آلمانی ها می‌فهمید. هنوز در هتل بودند. دیشب، یعنی شنبه شب بود که آلمانی ها را برای اولین بار در هتل دید. بار خیلی شلوغ بود و لنارد ناگهان خود را پشت یک میز مشترک با آلمانی ها یافت. زیست شناس بودند. حسابی مست کرده بودند. لنارد نام دانشگاهی را که برای آنجا کار می کردند به یاد نیاورد، ولی می دانست محل آن جایی کنار دریاچه بود. آنها به دانمارک آمده بودند تا روی گونه ای از پرندگان تحقیق کنند. این را هم به یاد آورد که زن و شوهرند. آنک از ماتیاس شوهرش قد بلندتر و حرافتر بود. انتهای شب وقتی آخرین جرعه را نوشیدند، آنک به لنارد اصرار کرد تا فردا را با هم بگذرانند. آنک در حالی که دستانش را بی اختیار تکان میداد و نزدیک بود لیوانی را که جلویش بود به زمین بیاندازد گفت: مایل شبیه هیچ جای دیگه‌ای تو دنیا نیست. تا حالا همچین چیزی ندیدی. لنارد تمام تلاش خود را کرد تا دعوتشان را رد کند، ولی آنها اصرار داشتند. فردا شاید آخرین شانست برای دیدن اونجا باشه. ما یک شنبه از اینجا میریم. برنامه لنارد هم همین بود که یک شنبه از شهر برود. با اینکه ممکن بود صبح از شدت خستگی دیر از خواب بلند شود، باز هم قبول کرد تا با آنها همراه شود. حدود ساعت 6 صبح بود که از خواب بیدار شد. از همان دیشب پیراهن و جورابش را به تن داشت و تلویزیون هم روشن مانده بود. سرش را در بالش فرو برد. بالش بوی ماده ضد عفونی کننده میداد. بوی دیگری را هم حس کرد. بوی عطر خاص از آدمی دیگر. حدود ساعت 7 روی تخت نشسته بود و داشت قهوه بدمزه هتل را می نوشید. آنقدر بدمزه بود که مجبور شد برای خوشایند کردن آن قطره‌ای ویسکی در فنجان بریزد. تلویزیون مدام داشت تیزری تبلیغاتی از مکانهای دیدنی آن منطقه را پخش می‌کرد. چشماندازی هوایی از تپه‌ای شنی که در میان منطقه سبز با چمنهای بلند محصور شده بود. فوراً فهمید که اینجا باید همان رابجرگ مایل باشد. همان جایی که آلمانی‌ها قصد داشتند او را با خود به آن ببرند. یادآوری دعوت آنها به خاطرش آورد که دیشب را حسابی مست بوده است. آمدن لنارد به دانمارک پیشنهاد مری بود که شاید ذهن او را از وقایع بدی که آن سالها برایش رخ داده بود دور کند. سال پرچالشی را پشت سر گذاشته بود. پدرش را در ماه ژوئن از دست داد. ماه آوریل درست قبل از عید پاک بود که پدر بزرگش مرد. هنگامی به آپارتمان پدر بزرگش رسیده بود که پلیس و پزشکی قانونی هم کنار جسد پیرمرد بودند. خیلی غمبار و ملال‌انگیز بود.
لنارت آدم بیخیالی نبود و این مصائب را به راحتی هضم نمی‌کرد. شرابخواری دیگر جزء عادات روزانه‌اش شد و همین هم دمدمی مزاجش کرده بود. زود عصبانی می‌شد و از همه بدتر اینکه منزوی، ساکت و گوشه‌گیر شده بود. در آن روزها انگار اصلاً مری و تاو را در زندگیش نمی‌دید. فصل بهار بود که همگی به خواهی پدر بزرگ لنارت نقل مکان کردند. همه چیز داشت خوب پیش می‌رفت. رفتارش با مری عادی شده بود و دیگر از دعوا و مرافع خبری نبود. از بودن کنار مری و همصحبتی با او لذت می‌برد. تاو را مثل دختر خود می‌دانست و خیلی دوستش داشت. اما مسئله جدید شروع به آزارش کرد. نگران این بود که تمام این خوشی‌ها زود گذر و فانی‌اند. خودش هم خوب می‌دانست این فلسفه جدید در زندگیش چیزی جز همان فلسفه پوچی نیست. ولی باز هم تصور تغییر شرایط خوب فعلی و گسستن خانواده‌اش از هم در روزهای نچندان دور عذابش می‌داد. این افکار او را بیش از مرگ‌های اخیر اذیت می‌کردند. دقیقاً در این شرایط بود که مری او را مجاب کرد به اسکاگن بیاید. مری برایش از گالری‌ها، رستوران‌ها و لذت تماشای موج‌هایی تعریف کرد که در مرز آبی دریاهای شمال و بالتیک از دو سوی مخالف به هم برخورد می‌کنند. او از اسکاگن برای لنارت چنان تصویری ساخته بود که انگار همه حس‌های خوبش را دوباره زنده می‌کند. ولی لنارت جز سردی و بیروحی از این شهر چیزی درک نکرده بود، تا حدی که برای بیرون رفتن از اتاقش در هتل هم هیچ اشتیاق و برنامه‌ای نداشت. شاید بزرگترین مشکل این سفر برای او زمان طولانیش بود. لنارت تمام هفته را صرف ساختن دروغ‌هایی در مورد کارهایی کرد که انجام نداده بود و جاهایی که نرفته بود. اگر مری حقیقت ماجرا را می‌فهمید، حتما از او قطع امید می‌کرد. لنارت برای خالی نبودن عریضه روزی در یکی از معدود پیاده‌روی‌هایش در شهر به آستانه ورودی یک گالری هنری رفت و اسامی هنرمندانی را یادداشت کرد که آثارشان در آنجا بود تا پاسخ‌هایی به سوالات احتمالی مری در آستین داشته باشد. او بیشتر زمان خود را صبح‌ها صرف نوشیدن در اتاق کرده بود و عصرها را نیز به بار هتل می‌رفت. از روز چهارشنبه بود که به او حال خاصی دست داد. حسابی گیج و منگ شده بود. او دیگر روی تصمیمات و حرکاتش تسلط نداشت و الان هم داشت دقیقاً همین حال را تجربه می‌کرد. وقتی از جا برخاست تا کوله کوچکش را برای رفتن به مایل آماده کند، فهمید که همین کار را هم دارد خارج از اراده‌اش انجام می‌دهد و بدنش بدون گرفتن هیچ دستوری از مغزش عمل می‌کند. پذیرفتن همراهی با آلمانی‌ها اصلاً مطابق مسلک رفتاریش نبود، ولی وقتی کارهای روزهای اخیرش را در اسکاگن مرور کرد، همه چیز برایش توجیه شد. با دقت در آینه و به صورتش نگاه کرد. تصمیم گرفت ریشش را اصلاح نکند. دوش گرفت، لباس پوشید و حدود ساعت 8 در لابی هتل آلمانی‌ها را دید. در مسیر رفتن به پارکینگ حرف‌های بیهوده‌ای به هم زدند، به خصوص آنجا که آنک چندین بار اصرار کرد او روی صندلی کنار راننده بنشیند و لنارت هم قبول نکرد. پس از تکرار این تعارفات در نهایت آنک تسلیم شد و لنارت روی صندلی عقب کنار کیسه حاوی پرنده‌های چوبی نشست. می توانست بحث‌های ماتیاس و همسرش را به زبان آلمانی بشنود. آنک روی صندلی خود چرخید و به انگلیسی گفت: ما داریم در مورد رفتن از یک جاده جدید با هم حرف میزنیم. ماتیاس مثل همیشه زیر بار نمیره. و با دستش به شانه او زد. ماتیاس خندید، ماشین را در دنده گذاشت و از پارکینگ بیرون رفت. ما رفتیم. این جمله را به انگلیسی گفت
و باز هم بقیه حرفهایش را به آلمانی ادامه داد. آنک او را نوازش میکرد. خیلی زود از شهر خارج شدند و جاده جلوی دیدگانشان قرار گرفت. اطرافشان دشتی پهن و گسترده بود که در آن مزارع به زیبایی کرتبندی شده بودند. باد داشت روی سقف ماشین زوزه میکشید. از این ترانه متنفرم. آنک با گفتن این جمله رادیو را خاموش کرد و ادامه داد. لنارد، در مورد مایل چقدر میدونی؟ قبل از اینکه لنارد بتواند پاسخی بدهد، ماتیاس در حالی که داشت با انگشت اشاره‌اش سراسر منطقه را نشان میداد گفت: تمام این منطقه بادخیزه، خیلی هم بادخیزه. باد شن رو از دریا به سمت غرب شبه جزیره میاره و بعد توی سراسر تپه از شرق به غرب حرکت میده و دوباره به دریا برمیگردونه. مایل بزرگترین تپه شنی روان توی شمال اروپاست. آنک گفت: در موردش که فکر میکنی خیلی خنده داره، نه؟ اینجا زمین همش در حال حرکته. در طول مسیر از جاده اصلی خارج نشدن. تابلوهای راهنما را دنبال میکردن که روی آنها به چندین زبان نوشته شده بود. به محوطه پارکینگ کنار مایل رسیدن. ماشین‌های زیادی آنجا نبودند. ماتیاس نزدیک در ورودی پارک کرد. در شیارهای اطراف شن چمن رویده بود و باد آنها را تکان میداد. لنارد کمک کرد تا تجهیزات را از ماشین بیرون بیاورند. مقداری از مسیر را که پیاده رفتند، آنک در حالی که از سنگینی بارها و پیاده روی روی شیب تپه نفسش گرفته بود گفت: اینجا توی فصل بهار گونه‌های مختلفی از پرنده ها زاد و ولد می‌کنند. اواخر پاییز که میشه همه‌شون دوباره از مهاجرتشون به جنوب برمیگردند همینجا. اعتقاد ما اینه که سفر اونها توی آفریقا و شاید هم توی ایتالیا تموم میشه. امیدواریم که بین اونها برچسب‌هایی رو هم از کشورهای دیگه پیدا کنیم. اون وقته که خیالمون راحت میشه. فعلا که بینشون یکی از هلند و 2 تا هم از فرانسه پیدا کردیم. لنارد به کیسه پرنده‌های چوبی نگاهی انداخت. از اینکه به حرف‌های آنک گوش میداد از خودش متعجب بود. در مسیر نقشه کشیده بود که با آلمانی‌ها به تپه بیاید و در حالی که به کار خود مشغولند آنها را رها کند و به کارهای خودش برسد. در ذهن داشت که پیاده روی و کمی هم مطالعه کند یا از یکی از معدود روزهای گرم سفرش لذت ببرد و در گوشه‌ای به استراحت بپردازد. به طور حتم می توانست کارهای امروزش را با افتخار برای مری تعریف کند. اما کار آلمانی ها حسابی توجه او را جلب کرده بود و دوست داشت کارشان را تا انتها تماشا کند. از آنک پرسید: شما پرنده ها رو می گیرین؟ آنک جواب داد: آره، با تور. حالا می بینی چطوری؟ ما کارمون اینه که جمعیت این پرنده ها رو با 5 سال پیششون، یعنی آخرین باری که اینجا اومدیم، مقایسه کنیم. اگر ببینیم کاهش پیدا کرده، به این نتیجه میرسیم که زیستگاهشون در حال زواله. گونه‌ای که من و ماتیاس روشون تحقیق میکنیم آبچلیک ها هستند. یه گونه از پرنده های معمولی ولی خوشبنیه تو شمال اروپا. اگه تعداد اینها هم رو به کاهش باشه، یعنی وضعیت زیست محیطی خیلی خرابه. باد داغی میوزید و لنارد برای اینکه شن وارد چشمانش نشود آنها را تقریباً بسته بود. وقتی به قسمت پایینی تپه که فضای وسیع میان توده‌های شن در اختیارشان میگذاشت رسیدند، ماتیاس کیسه هایی را که دستش بود روی زمین انداخت و گفت: همینجا عالیه. آنها خیلی سریع کار میکردند. آنک نایلون سبز تیره رنگی را میان 2 قلابی انداخت که ماتیاس از کیف همراهش بیرون آورده بود و روی زمین نصب کرده و آن را در فضای 2 متری پهن کرد. با همکاری هم نایلون را با بست‌های روی زمین محکم کردند. ماتیاس در کوتاه‌ترین زمان با استفاده از یک طناب فضایی مثلثی شکل در ابعاد یک ماشین اندازه‌گیری کرد. در هر زاویه مثلث مفصلی گذاشت
و تور را پهن کرد و سه گوشه آن را به سمت مفصلها کشاند. وقتی ماتیاس مشغول این کار بود، آنک پرنده‌های چوبی را یک به یک از کیسه بیرون می‌آورد و میله‌ای فلزی زیرشان می‌بست. یکی از آنها را به سمت لنارد گرفت و گفت: پرنده‌ها شبیه ما هستند. همیشه جایی میان که بقیه هم اونجا هستند. لنارد تصورش را هم نمی‌کرد که او همینطور باشد. اما اتفاقاتی که صبح آن روز برایش افتاده بود به او ثابت کرد حتی او هم شبیه بقیه است. پرسید: وقتی پرنده ها روی تور میشینن چی میشه؟ اون مفصلی رو که ماتیاس داره روش کار میکنه میبینی؟ بعد آنک به یکی از پرنده ها اشاره کرد. مفصل ها لولایی هستند. پرنده ها اینجوری میان. او پرنده را پشت بدن خود آورد. اونها کنار این پرنده ها روی زمین میشینن و وقتی جهت و شدت باد برامون ایدال شد نخها رو میکشیم. تور با نیروی باد بلند میشه و روی پرنده ها میفته. به این میگن تور جهنده. پرنده ها رو هم زخمی میکنه؟ کم پیش میاد. بعد پرنده چوبی دیگری برداشت و میله فلزی را به آرامی در بدنش فرو برد و کنار بقیه گذاشت. ما برای هر کدوم از این طعمه های اسم گذاشتیم و ادامه داد: اگه بخوای بهش منطقی نگاه کنی کار مسخره‌ایه، ولی اسم این یکی رو فرانک گذاشتیم. لنارد، تو خانواده هم داری؟ یه دوست دختر دارم که اونم یه دختر داره. تاو از پاییز کلاس اولی شد. لنارد اغلب روزها تاو را قدم زنان همراهی میکرد تا او را 3 ساختمان جلوتر به مدرسه برساند. این اوقات تنها ساعتی از روز بود که خیلی دوست داشت. پایان بخش اول از قسمت دوم.